اعمال جراحی افزایش قد که سالهاست در کل دنیا داره انجام میشه، یه اصول ساده ای داره. استخوانی که میخوایم طولش بلند بشه، مثلا هر دو ساق پا، برش ظریفی در هر دو ساق ایجاد میکنیم و با سرعت خیلی کم در حد نیم تا 1 میلیمتر در روز این برش فاصله پیدا میکنه و بدن اون فاصله رو پر میکنه. در نهایت قد فرد به میزانی که ما احتیاج داریم افزایش پیدا میکنه. در دوری که داره افزایش طول انجام میشه، ما باید افزایش طول بافت نرم هم داشته باشیم. ما با دستگاهامون استخوان رو افزایش طول میدیم، اما تاندون ها رو فیزیوتراپیست و خود فرد با ورزش کششی انجام میده. توصیه ما این هستش که حداقل 2 تا 3 ساعت ورزش رو خود فرد انجام بده و روزانه 1 ساعت حداقل فیزیوتراپی داشته باشه. معمولا ما فردای روز عمل این افراد رو راه میندازیم و میتونن راه برن با واکر. به طور متوسط فردی که 6 سانتی متر میخواد افزایش بده، معمولا هلوش 8 ماه بعد از عمل واکر رو میتونه کنار بذاره و از عصا استفاده کنه و بعد از 1 سال بعد از عمل میتونه عصا رو هم کنار بگذاره. افرادی که ورزش میکنن، حتی ورزش های سنگین، بعد از گذشت 2 سال میتونن به اون ورزش ها برگردن. نتیجه کار که افزایش قد هست بر نمیگرده و تا آخر عمر این قد باقی میمونه. طی 23 سالی که تا این تاریخ شده، 23 سالی که ممکنه سالها بعد، امروز 1 آذر 1403 هست، ما عددی که دست آوردیم دقیق 6 سانتی متر و 25 صدم سانتی متر بوده. این عدد بهترین عدد میزان افزایش قد با کمترین عارضه و ما توصیه میکنیم از 6 سانتی متر کسی بیشتر نره. در ران یک کم دستمون بازتره، تا 7 هم امکانش هست. ولی یه نکته هم اینجا وجود داره. افرادی که زاویه انحراف زانو دارن به شکل پرانتزی، باید حتما اول ساقشون رو افزایش قد بدن و همزمان انحرافشون هم کامل تصحیح بشه. افرادی که زانوشون به صورت X هست، یعنی زانو نزدیکتر مچ پاها فاصله داره، اینها توصیه میشه اول افزایش ران بدن و در حین افزایش این زاویه هم کاملا تصحیح میشه. پرانتزی باشه توصیه میشه ساقش رو افزایش بده، X باشه توصیه میشه رانش افزایش بده. این میزان درد تو عمل جراحی افزایش دقیقاً چقدره؟ ببینید به هر حال عمل جراحی و درد هم داره، اما افراد خودشون هم با هم خیلی فرق میکنن از نظر ژنتیکی و روحیاتشون. درد اونطور درد شدیدی نیست، ولی خب به هر حال درد هست. اگه باعث بیخوابی بشه این درد چطور؟ آیا میشه برای بیخوابی کاری کرد؟ معمولا داروی خواب آور میدیم، بعد از یه مدتی عادت میکنن به اون ریتم خواب و کم کم قطع میکنیم، چون داروی خواب آور هم وابستگی میتونه بده. آیا انجام فیزیوتراپی یا ورزش‌های کششی میتونه باعث بشه که دردی که بیمار در واقع تحمل میکنه کمتر بشه؟ 100% ارتباط مستقیم داره. ما داشتیم افرادی رو که حتی یه مسکن هم در طول دوره افزایش 6 سانتی متر استفاده نکردن. MTN به این علت از الون بهتره که فرد خیلی دردش کمتره، خیلی راحت تره و اون فاز افزایش طول استخوان رو خیلی راحت تر میگذرونه. MTN فقط یک عمل احتیاج داره. الون عمل میکنیم، یه عمل اینا رو میذاریم، بعد یه بار دیگه بعد از انتهای افزایش فرد میره اتاق عمل تا این دستگاه رو در بیاریم. یعنی اینو نمیشه تو مطب در آورد. عملا 2 تا عمل همین میشه. عمل جراحی اضافه درد بیشتری داره و جای اصلا زخم 2 بار بیشتری. بیهوشی، 2 بار عمل به هر حال جای زخم طبیعتاً بیشتر میشه. بله قطعا. پروسه ترمیم و ریکاوری هیچ ربطی به روش افزایش قد نداره، چون مستقیما فقط مربوط میشه به توان بازسازی خود بدن. بعضی میپرسن MTN زودتر از الوان خوب میشیم، مثلا ربطی نداره، اون بدنه که باید بسازه.